آیا می دانستید ماهواره‌های جاسوسی چیزی از چین کشف کردند که اگر تصاویرش ضبط نمی‌شد، همه می‌گفتند این بزرگترین تئوری توطئه قرن است. تصاویری که وقتی منتشر شدند خیلی ها گفتند غیر ممکن است واقعی باشد. عده‌ای گفتند فتوشاپ است، عده‌ای گفتند هوش مصنوعی است و بعضی هم گفتند این فقط یک شایعه ترسناک است. اما نه، این تصاویر واقعی بودند و مستقیم از ماهواره‌های جاسوسی آمده بودند. ماجرا از جایی شروع شد که تحلیلگران تصاویر ماهواره‌ای متوجه چیز عجیبی شدند. وسط یکی از خشن‌ترین بیابان‌های چین، سازه‌هایی دیده می‌شد که بیش از حد آشنا بودند. آنقدر آشنا که وقتی نگاهشان می‌کردی، ذهنت ناخودآگاه می‌رفت سمت ناوهای جنگی، اما نه ناوهای چین، بلکه دقیقاً ناوهای جنگی آمریکایی. همین جا بود که ماجرا ترسناک شد، چون این سازه‌ها نه کنار دریا بودند، نه نزدیک بندر و نه حتی اطراف مسیرهای کشتیرانی. آنها وسط بیابان ساخته شده بودند، جایی که هیچ دلیلی برای ساخت ناو جنگی وجود ندارد. محل این کشف بیابان تکلماکان در شمال غرب چین است. بیابانی که اسمش خودش یک هشدار است، جایی که در زبان محلی یعنی اگر واردش شوی شاید دیگر برنگردی. اینجا دریایی از شن است، طوفان، گرمای کشنده، سرمای شبانه و سکوتی که آدم را میترساند. در چنین جایی معمولاً فقط شن میبینی و سکوت، نه شهر مهمی هست، نه مسیر تجاری و نه پروژه عمرانی. اما تصاویر ماهواره‌ای چیز دیگری میگفتند. وقتی تصاویر دقیق تر بررسی شدند، وسط این همه شن خطوطی دیده شد که بیش از حد صاف بودند. زاویه هایی که طبیعی نبودند، انگار کسی وسط بیابان نشسته و با دقت طراحی کرده باشد. با زوم روی تصاویر یک سازه همه را شوکه کرد. سازه‌ای بزرگ، کشیده، کاملا صاف، با سطحی شبیه عرشه پرواز. چیزی که آدم را یاد ناو هواپیما برمی‌اندازد. اما نکته عجیب این بود، این سازه شبیه ناوهای چین نبود، کاملا آمریکایی بود. جای برج فرماندهی، نسبت طول به عرض و طراحی کلی، همه چیز شبیه ناوهای مدرن آمریکایی بود. چند کیلومتر آن طرفتر سازه‌های دیگری هم دیده شد. کوچکتر اما نگران کننده تر. اینها شبیه ناوشکن‌های مدرن بودند و شباهتشان به ناوشکن‌های کلاس آرلیبرگ آمریکا واقعاً عجیب بود. اما یک نکته خیلی مهم وجود داشت. اینها کشتی واقعی نبودند. هیچ کدام در آب نبودند. نه موتور داشتند، نه تجهیزات دریایی. اینها ماکت بودند، ماکت هایی در اندازه واقعی. ماجرا وقتی جدی‌تر شد که تحلیلگران به چیز دیگری توجه کردند. ریل های راه آهن، ریل هایی وسط بیابان که به هیچ شهر یا کارخانه‌ای وصل نبودند و عجیبتر این که مستقیم هم نبودند، پیچ می‌خوردند و حتی گردش 90 درجه داشتند. در زمینی کاملا صاف چنین طراحی هیچ توجیهی ندارد مگر اینکه چیزی روی این ریل ها حرکت کند و مجبور به مانور باشد. وقتی مسیر ریل ها دنبال شد، به یک پایگاه نظامی رسیدند. آشیانه ها، ساختمان های پشتیبانی و تجهیزات نظامی. اما سمت دیگر ریل ها ناگهان تمام می شد. انگار دقیقاً برای همین تمرین ساخته شده بودند. کم کم تصویر کامل شد. این ماکت ها روی ریل حرکت می کنند، می چرخند، مسیرشان را عوض می کنند. درست مثل یک ناو واقعی در دریا. یعنی این فقط یک ماکت نیست، این یک شبیه سازی کامل است. تمرینی برای یک سناریوی واقعی. اینجا یک سوال مهم پیش می آید.
ساخت چنین پروژه‌ای چقدر هزینه دارد؟ جواب کوتاه این است خیلی زیاد. برخی برآوردها از چند میلیارد دلار صحبت می‌کنند. وقتی کشوری حاضر می‌شود چنین هزینه‌ای بپردازد، یعنی موضوع برای شوخی نیست، یعنی یک برنامه جدی و بلند مدت در کار است. برای فهمیدن ماجرا باید به نقشه نگاه کنیم. سالهاست ناوهای هواپیمابر آمریکا در نزدیکی چین حضور دارند، در دریای چین جنوبی و اطراف تایوان. تایوان شاید کوچک باشد، اما نقش بسیار بزرگی دارد. چین آن را بخشی از خاک خودش می‌داند. آمریکا از امنیتش حمایت می‌کند و ناوهای هواپیمابر مهمترین ابزار قدرت آمریکا هستند. اما چین سالهاست روی چیزی کار می‌کند که بتواند این معادله را به هم بزند. موشکی به نام DF-21D، معروف به قاتل ناو هواپیمابر. این موشک به ارتفاع بسیار بالا می رود و بعد با سرعت وحشتناک برمی گردد و در مرحله آخر می تواند مسیرش را تغییر دهد و هدف متحرک را دنبال کند. اما چنین موشکی بدون اطلاعات دقیق هیچ ارزشی ندارد. به همین خاطر چین شبکه‌ای از ماهواره‌ها را راه انداخته که حرکت کشتی‌ها را لحظه به لحظه رصد می‌کنند. اطلاعات جمع می‌شود، تحلیل می‌شود و به موشک منتقل می‌شود. این یعنی زمان واکنش دشمن به حداقل می‌رسد. و نکته مهم اینجاست، چین این تمرین‌ها را مخفی نکرده، برعکس جایی انجام داده که ماهواره‌ها ببینند. این یعنی پیام. حتی اگر هیچ موشکی شلیک نشود و هیچ ناوی غرق نشود، همین نمایش توانایی برای تغییر معادلات کافی است. سوال اصلی این نیست که جنگ می شود یا نه. سوال خطرناکتر این است، اگر جنگی شروع شود، آیا ناوهای هواپیمابر هنوز هم قدرت هستند یا فقط هدفهای بزرگی اند که روی آب حرکت می کنند؟ این داستان فقط درباره چین و آمریکا نیست، درباره آینده جنگ هاست، درباره دنیایی که در آن قدرت فقط با شلیک تعریف نمی شود، بلکه با نشان دادن توانایی تعریف می شود. و شاید ترسناکترین بخش ماجرا این باشد که وقتی یک کشور بتواند ناو هواپیمابر دشمنش را پیش از شروع جنگ از نظر ذهنی و نظامی بی اثر کند، دیگر لازم نیست ماجرا بکشد. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و ممنون که تا آخر این ویدیو همراه کانال واقعیت جهانی بودید.